سلام، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. من مهدی هستم و اینجا چنل اسپیکاه. توی این ویدیو قراره با هم دیگه شرایط نقل و انتقالاتی بارسا رو بررسی کنیم، 0 تا 100 چیزی که اتفاق افتاد از ورودی‌های تیم تا خروجی‌های تیم. در ادامه ویدیو با من همراه باشید. خیلی خوش اومدید. من با آنتونی گوردون شروع میکنم. اولین خرید این فصل باشگاه بارسلونا، خرید 80 میلیون یورویی که از نیوکاسل به بارسا اومد و تو پست وینگر و همچنین مهاجم نوک میتونه بازی کنه. کیفیت خوبی داره و به نظرم میتونه به بارسا کمک کنه. بازیکنی که توی بازی اولش در لالیگا ثابت کرد چقدر کیفیت خوبی داره و میتونه تو بازی‌های بزرگ به تیم کمک کنه و از دقیقه 65 تو بازی اولش به میدون اومد و موفق شد 2 پاس گل بده و کیفیت خوبش رو به همه نشون بده. علی‌رغم اینکه خیلی‌ها مخالف این انتقال بودن و هزینه اضافی میدونستن این انتقالو و حتی میگفتن میتونیم با رشفورد ادامه بدیم با مبلغ خیلی جزئی تر یا اینکه اصلا نیاز به وینگر نداریم چون کیفیت وینگرامون خوبه و مهاجم نوک و دفاع وسط پستاییه که ضعیف‌ترین توش و جذب بازیکن توی اون پستا بهتره. اما به هر حال باشگاه بارسا آنتونی گوردون رو جذب کرد با مبلغ 80 میلیون یورو و اولین انتقال این فصل باشگاه بود. در ادامه بارسلونا سراغ کریم آدیمی رفت، بازیکن باشگاه دورتموند که تو فصل‌های گذشته مقطعی خیلی نزدیک به بارسلونا بود و با توجه به شرایط مالی باشگاه بارسا در اون زمان و اینکه خزانه باشگاه خالی بود و پولی نداشتیم برای این انتقال، این بازیکن به دورتموند رفت. اما سرانجام توی این فصل کریم آدیمی با مبلغ 22 میلیون یورو به بارسا اومد. بازیکنی که فوق‌العاده تکنیکیه و همچنین سرعتی و میتونه توی بازی‌های بزرگ به ما کمک کنه و توی همون بازی اول نشون داد کیفیت لازم واسه فیکس بودن توی ترکیب داره. با گلزنی خودش مقابل الچه اینو به همه نشون داد. کریم آدیمی بازیکنیه که به نظرم تو بازی‌هایی که یکم بسته-تر دفاع حریف و نفوذ سخته میتونیم روی عملکرد فردیش حساب کنیم و امیدوار باشیم بهش و مطمئنم که زیر دست هانسی فیلیک پتانسیلش رو به رشده و بهتر میشه این بازیکن و میتونیم ازش استفاده های خوبی بکنیم. بازیکن بعدی که جذب شد توی پنجره نقل و انتقالاتی، سومین بازیکنی که به بارسا اومد رودری بود. بازیکنی که به تازگی قهرمان جام جهانی شده، با سیتی چمپیونز لیگ برده تو سالهای گذشته و کمربند خط هافبک سیتی رو قوی کرده، محکم شده توی سیتی و هر موقع که توی بازی نبوده واسه سیتی دوچار مشکل شده توی این سالها. رودری توی این فصل بسیار به رئال مادرید نزدیک بود. بزرگترین هایجکی که توی این فصل میتونستیم انجام بدیم با توجه به اینکه چند تا هایجک خوردیم سر قضیه مارکو کوریا و برناردو سیلوا و بقیه بازیکنایی که میتونستیم جذب کنیم و نکردیم. اما با این انتقال تونستیم قدرت خودمون رو نشون بدیم و خب باعث تضعیف رئال هم شدیم. اگه رودری به رئال میرفت قطعاً
کیفیت خودش رو توی رئال نشون میداد و خط هافبکی که رئال باهاش الان مشکل داره یکم نظم میگرفت و شرایط رئال بهتر میشد. اما خب بارسا در نهایت موفق شد رودریو راضی به این انتقال بکنه و در نهایت با مبلغ 76 میلیون یورو به بارسا اومد. بازیکنی که بیش از اینا ارزش داره از لحاظ قیمتی، ولی با قیمت خوبی تونستیم اونو جذب کنیم و به بارسا اومد. چهارمین بازیکنی که به باشگاه اومد ژائو کانسلو بود. ژائو کانسلویی که توی 2 مقطع در گذشته تو بارسا بازی کرده و آخرین مقطعش هم همین نیم فصل دوم فصل پیشه که عملکرد خوبی از خودش نشون داد. در نهایت الهلال واسه بند فسخ این بازیکن 15 میلیون یورو میخواست، اما بارسا صبر کرد تا معامله رودری انجام بشه و بعد به سراغ کانسلو بره، اما کانسلو خودش زودتر مبلغ فسخش رو پرداخت کرد و به بارسا اومد به عنوان بازیکن آزاد و عشق و علاقه‌اش رو به بارسا ثابت کرد و نشون داد چقدر خواهان انجام این انتقال بوده. بازیکنی که توی دفاع راست و دفاع چپ میتونه بهمون کمک کنه و بار هجومی تیمو بالا میبره، هرچند که حالا تو دفاع ضعف‌هایی داره ولی توی بخش هجومی خیلی میتونه اثرگذار باشه و بهمون کمک کنه. اینا تا اینجا کار ورودی‌های بارسا بوده. ورودی احتمالیمون خب همه میدونیم که خولیان آلوارزه، بازیکنی که توی زندان اتلتیکو به سر میبره و جذبش یکم مشکله و خب امروز خبرایی هم اومد و مستقیما خوان لاپورتا اعلام کرد که ما خولیان آلوارز رو میخوایم و از اتلتیکو خواست که سر میز مذاکره بیاد و مذاکره کنه. از اونور خب اتفاقاتی که توی بازی اول برای خولیان آلوارز افتاد و درگیریش با هوادارهای اتلتیکو که از شروع بازی و خوندن اسمش سوت میزدن تا پایان بازی همینطور بود و لحظه‌ای که تک و تنها به رختکن رفت به دستور مدیرای اتلتیکو و با هوادارا روبرو نشد و خب شرایطش توی اتلتیکو بسیار متشنج شده و خودش هم مستقیما توی جام جهانی صحبت کرد و گفت که میخواد به بارسا بیاد و رویاش اینه که با بارسا چمپیونز لیگ ببره و امیدواریم که این اتفاق بیفته و بتونیم اونو جذب کنیم، ولی با توجه به حالا شرایطی که مدیرای اتلتیکو دارن و نمیخوان توی نگه داشتن خولیان آلوارز شکست بخورن، احتمالش هست که توی این پنجره نقل و انتقالاتی نتونیم اونو جذب کنیم. ولی بارسلونا هم پلن جایگزینی نداره و فقط به خولیان آلوارز فکر میکنه و اگه اون توی این پنجره نقل و انتقالاتی جذب نشه، بارسا بدون مهاجم نوک تخصصی بازی میکنه و حالا از بازیکنایی مثل گوردون، آدمی و حتی کاپیتان رافینیا بازی میگیره. رافینیایی که توی هفته اول هم به عنوان مهاجم نوک بازی کرد، 2 گل پاس گل به ثبت رسوند و نشون داد میتونه توی این پست به خوبی بدرخشه و خب بارسا سعی میکنه صبر کنه واسه جذب خولیان آلوارز، حتی اگه توی تابستون نشه توی زمستون بازم به سراغ جذبش میره، اما ممکنه روزهای پایانی نقل و انتقالات این معامله انجام بشه و اون به بارسا بیاد و رقمی که من حدس میزنم این انتقال رخ بده در صورتی که توی تابستون انجام بشه 100 تا 120 میلیون یورو به علاوه پاداش هایی که قراره توی قرارداد گنجونده بشه. امیدوارم حالا این انتقال انجام بشه و اما خروجی های بارسا توی این فصل
رابرت لواندوفسکی اولین خروجی تیم بود که از خیلی وقت پیش مشخص بود خروجش با توجه به سن و سالش و اینکه دیگه دقایق زیادی بازی بهش نمیرسید توی بارسا و از بارسا خداحافظی کرد و به MLS رفت. اونجا بازی میکنه الان و دومین بازیکنی هم که رفت فران تورس بود و ما دوتا از مهاجم نوکامون رو توی این فصل از دست دادیم. فران تورسی که با یه گل تو فینال جام جهانی خیلی به خودش افتخار میکرد و توقعاتش از هوادارهای بارسا و باشگاه بالا رفته بود. تقاضای تمدید قرارداد با دستمزد بالاتری رو داشت و همینطور توی صحبتاش گفته بود که احترام بیشتری رو میخواد از هوادارهای بارسا و خب یکم توقعات بیجاش باعث شد که روند رفتنش به PSG سریعتر بشه و با مبلغ 50 میلیون یورو از بارسا به PSG رفت. بازیکن بعدی که از باشگاه رفت رونالد آروخو بود که به صورت قرضی به لیورپول رفت. به نظرم انتقال خوبیه و خب با توجه به بند خریدی که توی قراردادش هست به مبلغ 55 میلیون یورو میتونه توی فصل که پیش روی خودش رو ثابت کنه و توی لیورپول موندنی بشه و پول خوبی هم گیر بارسا بیاد از این انتقال و خب امیدوارم عمل کردش واقعا توی لیورپول خوب باشه و همونجا بمونه و دیگه برنگرده به بارسا، چون ما خیلی از بودن آروخو ضربه خوردیم. 2 بار به خاطر آروخو از چمپیونز لیگ حذف شدیم و امیدوارم این انتقال توی فصل آینده قطعی بشه. بازیکن بعدی که رفت از بارسا ترشتگن بود. ترشتگنی که قرضی به آژاکس رفت و تقریبا همه حقوقش رو بارسا میده، ولی خب دور نگه داشتن چنین بازیکنانی از ترکیب و رختکن خودش به نفع تیمه و رو شرایط جو تیم و اون فضای خانوادگی و دوستانه‌ای که ایجاد شده اثرگذاره، مخصوصا بازیکنی که کاپیتان تیم بوده و خب حالا یکم سر ناسازگاری برداشته بود با تیم و عملکردش افت کرده بود. بهتره که حتی اگه حقوقش رو میدیم دور باشه از تیم و توی جو تیم نباشه. اونم خب به آژاکس رفت و امیدوارم عمل کرده خوبی داشته باشه توی آژاکس و موندگار بشه اونجا، با اینکه حالا بند خریدی توی قراردادش نیست، ولی خب اگه عمل کرده خوبی از خودش نشون بده این احتمال وجود داره که آژاکس قرارداد ببنده باش و اونا از بارسا به خدمت بگیره. بازیکن‌های آکادمی هم چند تاشون بودن که خب به تیم‌های مختلف رفتن. حالا من اسمشون رو خاطرم نیست. توی پارت بعدی نقل و انتقالات تیم اونا رو هم براتون میگم و خب احتمالاً پارت دوم نقل و انتقالات واسه روز آخر باشه و توی روز آخر ما همه چی رو دقیق تر بررسی کنیم و حتی اگه خولیو آلوارز تا اون موقع جذب شده باشه با خبرهای خوشحال کننده میایم توی اون ویدیو. پارت دوم از دست ندید که روز آخر نقل و انتقالات میاد. مرسی که تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید. اگه دوست داشتید لایک کنید، کامنت بذارید و خوشحال میشم سابسکرایب کنید و ما رو در ادامه دنبال کنید. چنل ما خیلی کوچیکه ولی خب سعی میکنیم یه خانواده باشیم توی این چنل و کنار هم با اخبار و حواشی بارسا و بازی‌های بارسا وقت بگذرونیم و لذت ببریم از بازی تیم محبوبمون. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.